سلام، خیلی مخلصیم. امروز اومدم در طبیعت یه ماهی سالمون خوشمزه بزنیم با هم از نوع دودیش. با ما همراه باشید. خب دوستای عزیز، من اینجا پیازچه دارم، برگای اینو لازم دارم. سرشو یه برش میزنیم، وسطش هم یه برش. این برگای روش اگه کثیفه جدا میکنید. من یه 4-5 تا برگ اینو میخوام به این سبک. 4-5 تا از این برگای پیازچه خوشگل رو میندازم روی آتیش. پوستای پیازچه رو دودیش میکنم سیاه سیاه. این به کارمون میاد. خب پیازچه های ما دودی شد. من با دست اینجوری خوردش میکنم. یا حالت پودر مانند شده. یه قاشق چایخوری پودر چیلی من میزنم به این. خونگیش نیست، نصف قاشق چایخوری. اینا رو من با هم میزنم. به به. یعنی شما ماهی سالمون دودی میخواین بخورید، همین کارو بکنید یعنی میری تو بهشت. خب بریم برای تهیه سس ماهیمون که یه سس خیلی ملس و خوشمزه است. خیلی هم خوشمزه و ملسه. سس ماهی ما پوست لیمو داره. به این روش میگن مدل ویالونی، مخصوص خودمه. خب 2 تا قاشق چایخوری عسل، 1 2. همه این چیزایی که میگم بستگی به ذائقه هر شخصی داره. حالا میتونید خودتون کم و زیادش کنید. آب لیمو تقریبا نصف آب لیمو. چه لیموی آب داری به. اینجا من پیاز دارم. این پیازا لطافتش خب برای سسایی که شما نمیخواین سرخ کنید پوستش نرمتره و خیلی خوشمزه تر هم هست. اینو من ریز ریز میکنم. حالا اگر شما پیاز خام دوست ندارید داخل سستون، میتونید پیاز رو تفت بدید، یه ذره که سبک شد قاطی سستون میکنید. ولی این پیاز خودش همینجوری ریز شده بسیار خوشمزه است. این پیاز نه تندی زیاد داره، فقط یه حالت طعم دهنده به سستونه. این پیازو من نصف پیازم قاطی سسم میکنم. نمک به اندازه کافی، فلفل سیاه دونه درشت به اندازه کافی و در نهایت روغن زیتون به اندازه تقریبا 1 قاشق غذاخوری. این مواد رو به هم میزنم و در نهایت چیلی قرمز که این اختیاریه. اونایی که یه ذره تند خورن میتونن از چیلی قرمز استفاده بکنن یا استفاده نکنن. من تقریبا نصف چیلی قرمز رو میزنم. خیلی ریز ریز باید بشه این. کلن تخته اگر به چرخ زیر دست آشپز خیلی ممکنه
بزنه، انگشتا رو داغون بکنه. واسه همین تا میتونید تختتون رو ثابت نگه دارید. البته این شرایط جنگل خب یه ذره سخته، ولی ما سعی خودمون رو میکنیم. چیلی های قرمز رو ریزش میکنیم. چیلی قرمز هم به سسمون اضافه میکنیم. ببینید چه سوسی شدی، عالیه. یعنی این سس بره رو ماهی زغالی، یعنی دیگه جونم برات بگس. ببین چیه. بریم برای مرینیت کردن ماهی سالمونمون به سبک خودم. حالا بریم برای مرینیت کردن ماهی‌های خوشگلمون. ماهی‌های ما با پوسته، زیرش حتما پوست رو داشته باشه، چون که برای سرخ کردن روی آتیش این پوست خیلی مهمه. از این معجون طلایی میریزیم روی ماهیمون، ماساژ میدیم، همه برش میمالیم. آقا این موادی که من زدم به این خیلی طعم و بوی خوبی به ماهیتون میده. اصلا اونجوری نیستش که شما فکر کنید طعم و مزه بدی میگیره. خیلی طعم آتیشی دودی خوشمزه میگیره سالمونتون. اینجا من روغن زیتون، به به، روغن زیتون به اندازه، نمک، فلفل سیاه و در نهایت کنجد سیاه و سفید. یه مالشش میدیم اینو توی روغن. این ماهی اگه جهانی نشد من اسمم عوض میکنم. سعی کنید همه جای ماهیتون کنجد بیاد و کنجد یه طعم خیلی خوبی به ماهیتون میده. این ماهی ما به این سبک شد، چقدر قشنگ. یعنی همین الان خالی خالی میتونی این ماهی رو بخوری. و حالا ببینید سرخ بشه به چه صورت میشه. این سوسی هم که از قبل ما زدیم، سس رو هم میتونید زمان سرخ کردن به ماهی اضافه کنید، هم میتونید آخر سر بریزید روی ماهیتون میل بفرمایید. هیچ فرقی نمیکنه، چون که این عسل و روغن زیتون طعم میده به ماهیتون و خوش رنگش میکنه. اینم از سیب زمینی کبابی. خب ماهی تابتون داغ، ماهی روی پوست، رو جای دیگهش نه، فقط روی پوست میندازین داخل ماهی تابه. آقا این نمک نهایی رو یادتون نره، من به این نمک خیلی اعتقاد دارم رو غذا. پیاز و سیر برای طعمدار کردن روغنتون. به به، فقط روی پوست جابجاش کنید. قشنگ بذارید پوستش برشته بشه، یعنی پوستشو بشه خورد از برشتگی. خب دوستان، اینم از ماهی کبابی ما، 0 تا 100 کبابی زغالی. به این میگن غذای زغالی و کبابی. از این سس مخصوصی هم که زدیم میریزیم روش. به به،
این سس جاودانه است. خب بریم برای مزه کردن نهایی شاهکار خلقتمون. به به، ببینید کاملا پخته، حرفی ندارم برای گفتن. اصلا تو این طبیعت و این غذا یعنی شاهکار. بینش پجو بره جلو بوق بزنه. واقعا خوشمزه شده. حتما تو خونتون این رسیپی رو بزنید. یه کار جدید، یه مزه جدید از طعم ماهی با شیوید بیاین بیرون، طعمای جدید رو تجربه کنید. این واقعا یه طعم جدیده. خودم واقعا سورپرایز شدم. یه ذره عوض کردم یه سری طعما رو و به اون چیزی که میخواستم در نهایت رسیدم. امیدوارم که همه تو خونه‌هاشون درست کنن، لذتشو ببرن. اگر گفتن که رسیپی از کجا اومده، بگو از سر همین میز اومده، تو جنگل. لایک و سابسکرایب یادتون نره، کامنت هم برامون بنویسید و زنگولرم بزنید. 60 پر روزی پر پولم برامون بزنید. تا ویدیو دیگر که پشه ها ما رو کباب نکردن، خدا نگهدارتون.